رأس 10. سلام و درود. سلام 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 بکشم. اونو بذار خوشی شدی. سلام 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 سلام. خب این لایو جذاب رو میخوایم شروع کنیم. این که کجا بسازیم، چی بسازیم. سلام سلام. خب دکتر ساعت 11 اعلام کرده بودین. برو نگاه بکنیم چند اعلام کرده بودم. ساعت 11 گفته بودم. مخلص دکتر کمالی عزیز. دوستان لایو رو ساعت 10 گفته بودم یا 11؟ 10 بود دیگه. ده. خب بس درسته. خب 11 خوابیم. دقیقا منم خوابم. امروزم خیلی خسته شدم من، ولی خب چند تا اتفاق خوب امروز افتاد و یه ذره روحیم عوض شد. ساعت 10 گفته بودیم. اوکی. لایو امروزم در مورد اینه که چی بسازیم، کجا بسازیم. این لایو فکر کنم حدود 1 ساعت باشه. من کامنت ها رو میبندم، یه توضیح بهتون میدم، 40 دقیقه صحبت میکنم، بعد 10 دقیقه، نیم ساعت 40 دقیقه صحبت میکنم و 10 دقیقه هم تا یه رو میذارم برای سوالای شما و در نهایت ادامه داستان. خب من لایو رو میبندم، کامنت ها رو میبندم که ببینم مثلا از کجا باید بسته میشد. عادی. خب کامنت ها رو من ببندم. من یادم رفته اصلا این کامنت رو نمیدونم چجوری ببندم. یادم رفته. آقا این کامنت رو چجوری نه اینکه من اولیم نه دیگه چند بار لایو گذاشتم ولی تا حالا کامنت نبستم. یادم رفته. بذار ببینم. کامنت ها رو ببندم و سلام دکتر چرا جواب نمیدین؟ امروز اصلا تو اینستا نرفتم. ما رو دور ننداز. دوستان کامنت ها چجوری ببندم؟ یادم رفته. چی؟ لایو رو هایلایت. آره راست میگه. ترن آف. اوکی بستم. یاد گرفتم. دست درد نکنه همون بنده خدایی که گفت کار ما رو راه انداخت. خب چی بسازیم، کجا بسازیم؟ خیلیا از من سوال میپرسن که مشهد بسازیم، اصفهان بسازیم، شمال بسازیم، تهران اگه بسازیم، کدوم منطقه بسازیم؟ و بعضا هم حتی خارج از ایران هم از من خیلی سوال میپرسن که عمان بسازیم، دبی بسازیم، قبرس بسازیم، اروپا بسازیم. من اینو داخلی و خارجیش میکنم. اگر داخلی نسازی و قصد سرمایه دلاری داری، خب خیلی کم، خب اون بر خوبه. ولی یه واقعیت بگم، من تقریبا با سازندهایی که توی اروپا ساخت و ساز میکنن خب رفتم ساختموناشون رو دیدم، باهاشون صحبت کردم، عمان، دبی، اینها صحبت کردم. تقریبا میشه گفت سوده که تو ایران هست خیلی بیشتر از اونجاست. اینو صادقانه بگم، یعنی دلاری چم حساب میکنی تو ایران اوضاع خیلی بهتره توی ساختمون سازی. ببینید دوستان، من بزرگترین مشکلم توی تعریف پروژه، خب توی تعریف پروژه بزرگترین مشکل من فروش. یکی بحث فروشه و اصلا اول آخر تمام بیزینس ها اول و آخرشون فروشه.
یعنی اگه شما تو هر بیزینسی هستی فروش خوبی داشته باشی، اون بیزینس 100% موفق میشه، مخصوصا تو ساختمان‌سازی. اگه فروش خوبی نداشته باشی مسلما موفق نمیشه. زمان فروش، مدت زمان فروش خیلی مهمه. اینکه من یه ساختمونی رو بسازم نتونم سر تایمش بفروشم، از نظر من شما هر ماه 5 تا 7% داری ضرر میکنی. دوستان ارزش پول برای خودش شخصیت داره. اینو خدا بیامرز حاج آقا میگه آقا رضا پول برای خودش شخصیت داره، این پول بذاری بازار برای خودش کار میکنه. خب و این پولی که داره کار میکنه برای خودش ماه 5-6% داره کار میکنه. بس این که ما پروژه بسازیم و نتونیم بفروشیم، این خواب سرمایه ما جز تورم بهش هیچی نمیخوره. هنوزم که هنوزه من میبینم هنوز خیلی ها فرق تورم با سود تشخیص نمیدن یا اشتباه میکنن. دوستان طلا فروش هر سال به گرم اضافه شدهش نگاه میکنه، سازنده به متراژ. طلا فروش نگاه میکنه هر سال چقدر به گرمش اضافه شده، چقدر به کیلو طلاش اضافه شده. درست آقادی؟ بعد سازندم به متراژش نگاه میکنه، میگه من تا فلان موقع مثلا 500 متر داشتم الان 1000 متر دارم. یعنی من اگر میگم آقا سالی 50% سود، یعنی که من 1000 متر من بشه 1500 متر. و اگر شما اصلا میگیم ما وقتی میگیم سالی 40% سود داشته باش، یعنی کی؟ یعنی چی؟ یعنی که شما هر سال 40% به متراژت اضافه بشه، به متراژت اضافه بشه. در نتیجه ما اگه 1.40 یعنی 40% ضرب در 1.40 بکنیم، یعنی هر سال 40% اضافه کنیم، هر 2 سال یه بار 2 برابر میشه. یعنی اگر من 5 سال در نظر 5 تا 2 سال در نظر بگیرم، بعد 10 سال میشه 2 ضرب در 2 میشه 4 ضرب در 2 میشه 8 16 32. یعنی من باید بعد 10 سال اگر سالی 50% بدون تورم یعنی متراژی، یعنی من باید نشم 32 برابر بشه. یعنی چی؟ خب اگر اینجوری بود که ما میگفتیم 50%، پس تو باید بعد 10 سال 32 برابر شده باشه داراییات. پس این نمیخونه، چیزی که میبینی اصلا نمیخوره که طرف 32 برابر شده باشه. پس اینو حواستون باشه، این که من باید هر سال مثلا من با 1-2 تا از سازندهای خیلی خوبه منطقه یک که صحبت میکردم، میگم آقا ما 5 سال به متراژمون اضافه نشده، فقط حفظ ارزش پول بوده. خب و این معیار همه سازنده هاست، همه سازنده های حرفه‌ای ها اینه که به متراژشون نگاه میکنن که چقدر اضافه میشه. این یه موضوع بعد ما باید کاری بکنیم که دست شما درد نکنه. دست شما. این یه موضوع. پس در نتیجه ما دنبال این باشیم که پولمون دائم در گردش باشه. این گردشه که باعث میشه که ما متراژمون اضافه بشه، کار بیشتری رو بخوایم انجام بدیم. این گردش از کجا میاد؟ از اونجایی میاد که شما پروژه‌ای رو تعریف کنی که بتونی سریع تبدیل به نحو احسن بکنی و سریع بتونی بفروشی. اگر میبینید ما اصرارمون بر اینه که کوچک متراژ بسازیم، بذارید من اینجا یه دونه دفترچه دارم، میخوام بهتون یه دفترچه رو نشون بدم انشالله که باشه اینجا. ببین من با عدد و ارقام صحبت میکنم، با عدد و ارقام. خب این دیدبان بازار مسکن دانامک اومده آمار داده هر 6 ماه یه بارم توی مخصوص تهران میاد این آمار میده. بعد همیشه اینو بدونید بازار تهران جلوتر از بازار شهرستانه، یعنی اگر تهران راه افتاد شهرستان هم پشتش راه میفته. این دوستان هر 6 ماه یه بار بر اساس دیتاهایی که از دیوار میگیرن، حالا طبق قراردادی که دارن و این داستان ها، میان چیکار میکنن؟ این اطلاعات رو میان دسته‌بندی میکنن و انجام میدن. نکته جالبش اینه، به من اگر میبینید که بذارید میخوام این نمودار رو بهتون نشون بدم بر اساس آمار و ارقام بیام باهاتون صحبت بکنم. خب
خب ببین ما یه جدول داریم، این جدول زده عدم تطابق عرضه با معاملات انجام شده در آپارتمان‌های مسکونی شهر تهران. یعنی میاد میگه آقا ما چقدر داریم عرضه میکنیم واحد، تو چه متراژایی داریم عرضه میکنیم. مثلا توی تهران چند نفر دارن واحدای مثلا میگم 40 متری میسازن، 50 متری میسازن، 60 متری میسازن، 70 متری میسازن، تا برو 250 متری دارن میسازن. درست شد؟ چند نفر تهران دارن این واحدا رو میسازن. این میشه چی؟ عرضه. تقاضا چند نفر هستن که چه متراژایی میخوان. یعنی این مهمه که من بدونم چه نیازی مردم میخوان تو این اوضاع رکود که به نظر من همچنان این رکود ادامه داره، حداقل تا آخر امسال و شاید هم سال بعد. چون خیلی الان از کارشناسا میگن سال بعد هم خبری نیست. نه اینکه بگم اوضاع یه رکود کوچیک تورمی داریم. خب رکود ببخشید سنگینه، یه کوچولو تورمی داریم. خب اگه یادتون باشه من یه استوری گذاشتم گفتم اقتصاددانا میگن تا آخر امسال مثلا دلار 70 تا 80 تومن، سیاستمدارا میگن دلار نهایتا تا آخر امسال 65 تومن. سیاستمدارا اسفند سال پیش که ما باشون جلسه داشتیم گفتن آقای بیدار حد اکثر تورم تا آخر امسال تو حوزه مسکن تو رو 28% ببین. خب جالبه این نرخ هم 28%. ما تو اون جلسه‌ای که داشتیم صورت جلسه کردیم، گفتیم آقای فلانی تو چی میگی؟ نوشتیم آقای فلانی تو چی میگی؟ آقای فلانی چون اگه یاد گرفتیم بنویسیم که اینا بمونه ثبت و ضبط بشه که داریم میبینیم داره اون حرف سیاسی. ببین اقتصاد میگه خب آقا اوکی ما امسال 40% تورم داریم، خب دلار باید 40% بهش اضافه بشه. پارسال هم 40% تورم داشتیم، بعد دلار پارسال. بعد یه سوالی که پرسید گفت آقا الان دلار طبق قانون خودتون که میگید بعد چقدر باشه؟ مثلا گفتم خب تورم باید 67 باشه. گفت الان چنده؟ 50. بعد چرا نیست؟ خب ببین این چون داره دلار تضریب میشه. ولی باید دو تا رو با هم ببینیم. بالاخره این تا یه جایی میتونه نگه داشته باشه، ولی حالا وقتش فعلا نیست. اینو داشتم میگفتم. به این جدول نگاه بکنید. این آبیا چیه؟ اینجا نوشته موارد عرضه شده. ببین هر جا که این نمودار بالاست یعنی اینجا بیشتر عرضه شده. خب این پایین چیه؟ مورد معامله شده. اینجا مورد معامله شده، اینجا عرضه شده. اینجا معامله شده، اینجا عرضه شده. این برای 6 ماه دوم 402. خب حالا نکته جالبش اینه، من اینجا بهتون نشون بدم چیزی که مثلا عرضه شده همین چقدر توی اگر 50 تا 60 متری رو ببینید دوستان، اینجا رو ببین یه خودکار نگاه کن اینجا رو، میخوام اینجا رو دقیق بگم قشنگ گوش کن. اینجا 50 40 50 60 میبینید؟ یه بار دیگه نگاه کنید 40 50 60 اینقدر معامله شده شو ببینید چقدر زیاده. این همه معامله شده است. بعد این دوتا رو انداخته رو هم، میگه نگاه کنید این کمرنگه، نمیدونم مشخص یا نه اینی که اینجوری کمرنگه، این میگه حجمیه که ما نیاز داریم به مسکن. یعنی تقاضای زیاده عرضه کمه. ببین اینجا یه ذره است ولی ببین اینجا چقدر زیاده. این نمودار ببین چقدر زیاده ولی عرضه رو ببین چقدر کمه. میگه ما عرضه توی این متراژ خیلی کم داریم ولی تقاضا ببین چقدر زیاده. این دوتا رو انداخته عرضه میشه تقاضا داریم. نیا کن این کوچولو سیاه، این یه تیکه رو نیا کن بخوایم حساب کنیم میگه مثلا 5 برابره چیزی که داره عرضه میشه تقاضاست. اینترنت ضعیف شد. دقت بکن اینجا رو دوستان، این نمودار خیلی مهمه. ببین این چند متره؟ 70. این 70 میبینی؟ میگه 70 متر. ببین اینقدر عرضه هست تقاضا اینقدر، یعنی 30-40% ما نیاز داریم که عرضه بیشتری باشه. ولی اگر دقت بکنید تو واحدهای 40 50 60 تقریبا ما
5 برابر چیزی که داره عرضه میشه تقاضا داریم. یعنی تقاضای ما 5 برابر بالاتر از عرضه ماست. خب حالا نکته جالبترش اینه، از متراژ 90 تا 100، ببین متراژ 90 تا 100، متراژ 90 تا 100 این آبیه رو میبینی؟ این آبیه یعنی آقا عرضه بیشتر از تقاضاه. یعنی مثلا 10 نفر میخوان خونه 90 تا 100 متر بگیرن، 15 تا واحد وجود داره. یعنی 10 نفر خریدار وجود داره ولی 15 تا واحد وجود داره. این داره اینو میگه. و هرچی متراژ میره بالاتر میبینی 2 برابر چیزی که ما نیاز داریم داره ساخته میشه توی این متراژا. این اینو نشون میده تقریبا 2 برابر چیزی که داریم ما میسازیم 2 برابر. ببین خیلی ها، یعنی مثلا 10 نفر میخوان یه واحد 100 متری بخرن، خب ولی تو بازار چی 20 تا واحد وجود داره. این باعث شده که من انتخاب کنم به عنوان خریدار. وقتی هم که 20 تا واحد وجود داشته باشه 10 تا خریدار 10 تا اضافه است دیگه، زیر فروشی شروع میشه. یعنی قیمتا رو هم میارن پایین‌تر. ولی یه نکته بگم، مرزش کجاست؟ جایی که نگاه کنید این مرزه که برابر شده 80 تا 90 متر به بالاتر بسازی ما آزاد داریم. ما 80 تا 90 دیگه اوور کرده. خب 80 تا 90 به بالا دیگه چیه؟ میگه آدا نساز. این نمودار داره میگه نساز. حالا من ببین در یک صورت میتونم بگم آقا اوکی، من اگه دارم واحد 100 متری میسازم در یه صورت میتونم اینو من توجیهش کنم، بگم من خیلی خاص دارم میسازم، من دارم لاکچری میسازم. اگه طرف 20 تا واحد تو بازار واحد 150 متر 120 به 100 متر باشه، طرف 20 تا واحد بره ببینه میاد واحد منو میخره. پس در نتیجه من مشکل فروش ندارم. اوکی تو میتونی این کارو بکنی. من همیشه گفتم اگر شما مشکل فروش ندارینه، ولی چه زمانی تو مشکل فروش نداری؟ زمانی که خیلی خاص بسازی، لاکچری بسازی. و ببین مردم خیلی صادقانه بگم، مردم 3 تا انتخاب دارن برای خرید یه جنس یا یه واحد. 1 قیمت، 2 متراژ، 3 کیفیت. میگه آقا اینی که داره میگه 100 متر قیمتش پایینه، کیفیتش بالاست، متراژش هم که اوکی از نظر من، در نتیجه من میرم از این آدم میخرم. یعنی این 3 تا آیتم رو باید واحد شما این ویژگی این 3 تا آیتم رو باید داشته باشه تا فروش بره. اگر یکی از اینا نباشه فروش شما سخت میشه. پس در نتیجه اولویت اول و آخر من توی انتخاب هر لوکیشنی فروشه. یعنی اگر شما توی منطقه هستی خرید و فروش خیلی سخت داره انجام میشه، من میگم احتیاط کن، فعلا ورود نکن. اگه میبینی نه رفتی مثلا میری املاکیا میخوای مثلا یه پروژه رو تعریف بکنی، میبینی که شما تامین پارکینگ به شما مشکل خیلی من میگم آقا کوچک متراژ آقا بیدار تو دهنم رو سرویس کردی ولی پارکینگ جواب نمیده. اوکی پارکینگ جواب نمیده، تو باید یه واحد مثلا 130 متر تک واحد در بیاری. قبل از اینکه 130 متر تک واحد در بیاری یا 140 متر یا میخوای یه ملکی رو بخری، برو املاک، چند تا از مشاور املاکات بپرس، بگو آقا مثلا میخوای تصمیم بگیری که چه متراژی بخری که واحد 130. آقا اینجا واحد 140 متر چند تا بهت سپردن؟ میگه آقا مثلا 10 تا واحد من سپردن، چند تاش 2 خوابه چند تاش 3 خوابه. میگه از این 10 تا 2 تاش فقط 3 خوابه. اکثرا هم اگه توی متراژ میخوام میان 3 خواب مثلا ببرن. خب بس در نتیجه 3 خواب کمه، من میرم سراغ 3 خواب. این یه نمونهشه ها. یا برید توی دیوار جستجو کنید، آقا سرچ کنید واحد مثلا 130 متر تا 140 متر تو محله خودتون، ببینید چند نفر قیمت، چند نفر آگهی کردن با چه قیمتی و شده یه نفر اگه شما رو میشناسن یه نفر به عنوان خریدار بفرست بره واحد ارزیابی کنه. ما این کارو میکردیم، ما اولین پروژه تو شهری همین کارو کردیم، رفتیم پرسیدیم
دیدیم خب اوکی این مثلا 2 خواب 3 خواب نداره، این مثلا هوشمند نیست، این روف گاردن نداره، این استخر نداره. پس من اگر یک واحد لاکچری 3 خواب استخدار روف گاردن رو نمیدونم به اضافه این که بیام هوشمندش بکنم و یه دکوراسیون خوب بزنم، ملک من بی رقیبه. ولی اینو باید در نظر بگیرید که یه مقدار هزینه‌تون میره بالاتر و احتمال این که سودتون کم بشه هست. ولی من همیشه گفتم دوستان، شما اگر یه پروژه رو شروع بکنی میبینی 30% سود داره، ولی رو هوا میبرم واحدای اینجا رو، برو اونجا. یه پروژه میری میبینی 70% 60% سود داره، ولی فروشت سخته. مثلا ما با آقای چیز صحبت میکردیم، اسم نمیارم، میگم من تجاری زیر 200% سود 300% سود اصلا ورود نمیکنم. گفتم چرا؟ گفت چون فروشش سخته. بعضی وقتا شاید من لازم میشه 3 سال 4 سال مغازه دستم میشه بدم اجاره تا بفروشم. به خاطر من زیر 200-300% سود باید تجاری نمیشم. پس اینکه شما تو چه محلی میسازید، چه متراژی میسازید، با چه کاربری میسازید، تاثیر مستقیم روی سود شما داره که مجموع همه اینها اول آخرش به چی؟ فروش. فروش فروش. من همیشه گفتم من از خدام همه برم واحد بزرگ بسازم، من بی‌رقیب باشم تو این بازار، چون همه هی دارن سر میخورن میان سمت من. ولی من تهش میگم آقا اگر مشکل فروش نداری هر متراژی دوست داری بساز. اگر مشکل فروش نداری تو شمال، چرا من میگم ویلا نسازید؟ چرا من مخالف ویلا سازی تو شمالم؟ میگم آقا با توجه به فرهنگ، اتفاقاتی که افتاده، مردم ترجیح میدهند خارج از ایران خونه دوم داشته باشن. با توجه به اینکه جاباما و خیلی از اپلیکیشن های اومده برای رزرو ویلا، طرف ترجیحش اینه که میگه آقا من ماهی یه بار میخوام برم شمال، میخوام 12 ماه 12 بار برم، آقا شبی شده 10 میلیون میدم، میشه 120 میلیون مثلا. چه کاری برم 10 میلیارد 20 میلیارد پولمو بخوابونم؟ من کاسبم. خب آقا ویلا رو دوز میزنه، نگهبان داره، شارژ داره، فلان داره، همه این موارد هستی. مگه ویلا همین جوریه؟ اگه استفاده نکنی از بین میره. بعضی تفکرش اینه و این تفکر داره زیاد میشه. به خاطر این من میگم آقا اگر تو میخوای ویلا بسازی، مشکل فروش نداری، بفروش، برو بساز، هر جا دوست داری بساز. ولی من الان فقط و فقط زومم روی من میام آمار رو نگاه میکنم، میبینم آمار به من چی میگه. میگه تو شهر تهران کجا داره معامله زیاد میشه، چه اتفاقی داره میافته. بعد من اومدم گفتم آقا جایی بسازید آپارتمان زیر 50-60 تومن نباشه. علت داره که اینو گفتم. اگر میگم زیر 50-60 تومن نباشه، فقط و فقط و فقط به خاطر هزینه ساخته. الان شما برید جایی که بسازی متری 20 تومن فروشه، متری 15 تومن فروشه، متری 30 تومن فروشه، هزینه ساخته تا یه جایی. دوستان من همه چی رو مستند حرف میزنم، سعی میکنم سلیقه شخصی خودم رو دخالت ندم. انجمن انبوه‌سازان ایران اومدن اطلاعیه دادن، گفتن آقا دیگه زیر 12 5 طبقه با یه همکف در نمیاد، رو 13-14 باید ببندیم. انجمن نظام مهندسی گفته آقا دیگه 5 طبقه 6 طبقه زیر 12 تومن در نمیاد. تمام سازنده آقا زیر 12. خب حالا من بیام هزینه ساخت پایین بگم، این چی میگه؟ خب این نشون میده که نمیتونم بگم آقای انجمن انبوه‌سازان شما همه اشتباه میکنین، نظام مهندسی تو هم داری اشتباه میکنین، سازنده همه دارید اشتباه، من دارم درست میگم. ببین فرمول سود خیلی ساده است، ولی به ظاهر ساده است ولی خیلی پیچیده است. دوستان ما میگیم سود خیلی ساده است، فروش منهای هزینه ها، درصد سود میشه چی؟ سود تقسیم بر هزینه ضرب در 100. حالا ریاضیش نگر اشتباه این، حالا اونجا برعکس افتاده. یه بار دیگه میگم سود مساوی فروش منهای هزینه. حالا خیلی ساده است. فروش چیه؟ نکتهش اینه، میگه که فروش میشه مفید کل ضرب در قیمت منطقه. مفید کل، مفید چیه؟ یعنی چیزی که میخوای بفروشی توی ساختمون ضرب در قیمت منطقه. ما 3 جور قیمت داریم.
یه قیمتی که میگیم آقا این منطقه مثلا متری 60 تومن هست، بعد میگیم که خب اوکی متری 60 تومنه، ولی بعضی اینجوره یه قیمت دیگه میذارم من بسازم 65 میفروشم، یه سری دارن زیر فروشی میکنم 55. من تو محاسباتم شخصا میام 55 میگیرم. 55 با 65 20% فرقشه، یعنی 10 میلیون تومان 55 بفروشم با 65 بفروشم 20%، تقریبا 20% فرقشه دیگه. حالا یعنی من اگر بیام فروشم و بالا بزنم دارم خودم رو گول میزنم، 20% دارم اضافه میکنم. بعد حالا اینش جالبه، این مفید کلش هم خیلی خنده داره. به طرف میگم آقا حداقل راه پله آسانسور 18 متره، درست شد؟ میگه نه. یا 20 متره، من که خودم تو محاسبات تک واحدی 20 متر میگیرم، میگه نه 15 متره 16 متر. یعنی چی؟ میگه 100 متر میسازم 15 متر راه پله آسانسور کم میکنم میشه 85. میگم برادر من با حساب من 100 متر میسازی 20 متر راه پله آسانسور کم کن میشه 80 متر. همین کارو میکنه چی میشه؟ سود زیاد میشه دیگه، مفید کلت میره بالا، قیمت منطقه رم که بالا گرفتی، یه دفعه 20% اونجا 10% اینجا داره متراژ اضافه کنه، میشه شد اینجا همینجا که دارم با شما صحبت میکنم 35% 40% اضافه کرده به فروشش. بعد میریم سراغ هزینه ها. میگم که خب هزینه رو چجوری حساب کردی؟ فرمول به ظاهر ساده است، بس فروش رو برد بالا، فروش رو میبره بالا، هزینه رو پایین نشون میده. میگه که خب آقای بیدا اینجا آپارتمان متری مثلا 50 تومنه، من هزینه ساخت رو میزنم متری 8 تومن. میگم داداش تو داری 8 تومن که میزنی نسبت به 12 تومن انگار داری 50% کم میکنی، نه نسبت به چیزا 8 به 12 50% اضافه شده دیگه. 8 به اضافه 4 میشه 12، نصف 50% 8 میشه 4 دیگه. میگم تو داری 50% یه جوری انگار از نظر من داری مثلا از این ور کم میکنی، نه از اون ور 30% داری کم میکنی. خب مسلما من متر 8 تومن بزنم ضرب در زیر بنا کل بکنم هزینه‌ام میاد پایین. خب وقتی که سود فروش رو بگی بالا هزینه رو بگی پایین، سودت میشه 100%، میشه 80%، 70%، 50%. اینها گول زدن خودمه. من وقتی که یه جمعی داره به من میگه آقا هزینه ساخت و تو این مناطق این قیمت بگیر، نباید بیام وقتی یه مرجع علمی داره میاد میگه هزینه ساخت و این بگیر، من نباید بیام پایین بزنم. حالا من چی میگم؟ میگم داداش من اینو 12 بگیر، فروشت هم اونو بگیر. اوکی 12 تو زرنگی، بچه زرنگی، ما بلد نیستیم، تو کننده ای اووردی هزینه ساخت رو 8، نوش جونت، سودت بیشتر میشه، دمت گرم. ولی اگه 8 بر اساس 8 بیای سودتو حساب بکنی، بری مشارکتی که همه دارن 60 به 40 به نفع سازنده میبندن، تو بری 60 به 40 به نفع مالک ببندی، بعد بگم چرا این کارو کردی؟ بگی من هزینه ساخت و 8 گرفتم، فروش و اینو گرفتم، سودم خوب بود 50% بود، رفتم قرارداد بستم، بعد تهش ببینی 8 بشه 12، بدون تورم دارم حساب میکنم، بشه 12، اون موقع چه خاکی میخوای به سرت بریزی؟ اون موقع تمام محاسبات اشتباه میشه، ساختمون رو تموم میکنی میبینی سود نکردی، ساختمون رو تموم میکنی میبینی ضرره، هیچی نموند. من همین امروز قیمت یه انشعاب آب حساب کردم، هر واحد 30 میلیون تومان فقط پول آبش، 30 تومان هم کنتور برق و فرض بگیر، حالا یه سری جا 20 فلان، حالا میگیم 30 با 30 میشه چند؟ 60. گازم در نظر بگیر، همین 3 تا مورد، همین 3 تا مورد اگه واحد 60 متری بسازی 70 بده میشه متر 1 میلیون. حالا شاید بیاری تو زیر بناکل بشه 700,000.
شما میلیگرد، ما میگیم هر متر مربع 45 40 تا 50 کیلو، 50 ضرب در 25 حساب کن، بتونش رو حساب کن. اصلا ساده است. میخوام به شما بگم خیلی هزینه های پنهان دیگه تو پروژه هست، خیلی وقتا ما تو متر برآورد نمیبینیم. به خاطر همین من میگم دوستان همیشه دست بالا بگیری، کم شد نوش جونتون. آقا شما کننده ای تونستی هزینه ساخت بیاری پایین، دمت گرم، سودت بیشتره، ولی بر اساس اون عدد نرو سودتو حساب بکن، خودتو گول بزن بعد بگو چون من اینقدر تموم میشه اینقدر میفروشم اینقدر سودمه برم درصد مشارکتمو ببندم 60% به نفع مالک. بعد میدونی هم خودتو بدبخت میکنی هم تمام سازنده‌های اون محل رو بیکار میکنی. همه میگن بابا نمیصرفه، میگه اگه نمیصرفی چرا فلانی اومد کار گرفت تو این محل 50 50 55 45؟ میگیم بابا اینجا عرف 60 40 بوده، این هزینه ساخت بالاه اینجوریه. نه، این همه آدم دارن میشن. باور کنید من 50 تا 100 تا سازنده آوردم گفتم بیایید پروژه‌هاتون رو بنویسید تو مناطق ضعیف میساختن، متری 15 شون، همشون میگفتن آره ما میدونیم داریم ضرر میکنیم ولی چاره نداریم. از این پروژه گرفتیم انداختیم تو اون پروژه، از اون پروژه گرفتیم انداختیم تو اون پروژه. ساختمون سازی هم لعنتی بدی که داره اینه که تو بعد 3 سال میفهمی چی تو پاچت رفته، بعضی وقتا بعد 10 سال میفهمی. چرا؟ میای اولیو شروع میکنی به اسکلت میرسی یا به نازکاری میری پروژه بعدی، بعد از پروژه بعدی میریزی تو پروژه قبلی، دوباره میری پروژه بعدی شروع میکنی، در میری 4 تا ساختمون همزمان داری کار میکنی، نمیفهمی که از کدوم داری به کدوم میریزی. آقای حسن‌زاده میگه ما یه شرکتی رو رفتیم حسابرسی کردیم، دیدیم این شرکت 5 سال ورشکسته است، نمیدونن 5 ساله شرکت ورشکسته بوده، صاحبین شرکت نمیدونستن. میگه علت چی بوده؟ میگه اینا کارشون یه چیز دیگه بود، هرچی درآمد داشتن میریختن توی کار دیگه شون. خب چون از اون ور درآمد میریختن این ور نمیتونن قشنگ حساب بشینن، وقت نداشتن بشینن حساب کتاب کنن، گفتن سود داره دیگه، حالا آخر سر میشیم حساب کتاب کنیم. هی هم قصدش شده بود ور نموده. ما یه نشسته گفتیم آقا شما 5 ساله دارید ضرر میکنید. بعد جمع کردن اون بیزینسو. خیلی از دوستان هم این بلا داره سرشون میاد و متاسفانه داره این اتفاق میفته. من یه آب بخورم. پس سعی کنید دوستان یه مقدار ریسکتون رو بیارید پایین تو این بازار، جایی بیاید سرمایه گذاری بکنید که فروش خوبی داشته باشه. سعی کنید روی نقد شوندگی خیلی کار بکنید، یعنی واحدی رو بسازید که نقد شوندگی بالا داشته باشه. این حرف من رضا بیدار نیست، این حرف تمام اقتصادداناست. میگه آقا برو یه واحدی بخر که فردا اشاره کردی بفروشی. سوال پیش میاد من میرم یه واحد میخرم 10 میلیارد، یه واحد میرم میخرم 5 میلیارد، یا نه من 10 تومن پول دارم میرم 2 تا واحد 5 میلیاردی میخرم. آقا آدمی زاده، یا میام یه دونه واحد 10 میلیاردی میخرم. آقا یه روزی میشه من پول لازمم میخوام واحدمو بفروشم یا برم یه واحد دیگه بگیرم، یا مثلا دور از جون مریضی دارم، هر چی. آقا اتفاق من پول لازمم. تو مجبوری این 10 میلیارد رو برای 3 میلیارد حداقل 30% زیر قیمت بدی که 3 میلیارد از توش در بیاری بزنی به زخمت. ولی وقتی 2 تا 5 میلیاردی واحد داشته باشی میگی یکیشو قربونی میکنم ایراد نداره، 5 تومنه میدم 3 تومن جهنم مشکلم حل میشه. یه دونه سوخت میدی. طرف زنگ زده بود یه مشاور املاک میگه آقا یه ملکیت 40 میلیارده، طرف 10 تاشو خیلی لازم داره، حاضر 40 و 30 بده، اون 10ش هم بده، بقیه‌ش هم 6 ماه بده. ببین گیر 10 تومنه، مال 40 تومنه. اگر میومد مثلا 4 تا 10 تومنی میگرفت یا 8 تا 5 تومنی میگرفت، ملک 5 تومنی ریز میگرفت، این اتفاق براش نمیافتاد. میگفت 2 تاشو زیر میفروشم، پولمو اوکی میکنم، تمام. پس این مهمه که من سرمایه که دارم درگیر میکنم اگر یک روزی نیاز به پول داشتم سریع بتونم نقد بکنم. الان دوست من رفته توی صادقی یه ملک خریده 15 میلیارد، میگه آقا من
گفتم اینو میخرم، یه دونم با که کلنگی داشت، گفت میرم کلنگی رو جواز میکنم، خواستم شروع کنم اونو میفروشم. الان جوازه اومده، این کلنگی رو هیچکی نمیخره، این آپارتمانی که خریده رو هیچکی نمیخره. میگه جوازم اومده، این آپارتمان نمیتونم بفروشم بریزم تو اینم مثلا 15 میلیارده. اشتباه کردم، ای کاش میرفتم تو همون محل خودم 2 تا هفتایی میخریدم. من که 15 تا رو یه دفعه نمیریزم تو ساختمون، که میرفتم یه 2 تا هفته میگرفتم، یکیشو نهایتا ذره پایینتر میفروختم، کارمو شروع میکردم. من داره اعتبارم زیر سوال میره. ملکو گرفتم شروع نکردم، ضایع است، فلان، بیکارم، 3 ماه 4 ماه اصلا بیکار موندم. پس هر طرفی نگاه میکنی، از هر طرفی نگاه میکنی، میگه آقا دنبال نقد شوندگی ملکت باش. من آیه بنده خدایی بود اسمش یادم رفت، اقتصاد خیلی حرف جالب میزنه، میگم من بزرگترین مشکلم با ملک فقط و فقط تو نقد شوندگیشه. اگر ملکی داشته باشید که عین هلو باشه، هر وقت اشاره بکنی بفروشی، اون موقع من میگم آقا اوکی. فقط تنها مشکل من با ملک اون بحث نقد شوندگیشه. الان طرف میاد، آقای بیدار 1,700 دارم، میگم بفرما واحد. آقای بیدار 2 تومن دارم، بفرما واحد. خب چه با سهمی از بازار من گرفتم؟ بعد چرا من میام اینقدر تبلیغ میکنم که شما هم بسازید؟ چون اونقدر نیاز زیاده، من بیدار به تنهایی نمیتونم از پسش بر بیام و نیاز جامعه است. بعضیا میگن که آقا پس من یه بار اینو جمع‌بندی بکنم، سعی کنید دوستان جایی بسازید که خرید و فروش زیاد باشه. این 1. 2. سعی کنید تا میتونید چیزی سرمایه گذاری کنید که زیر 3-4 میلیارد جمع بشه. یعنی آپارتمانی بسازید که با 4 میلیارد هم جمع بشه، از اون طرف هم زیر 50 تومن نباشه. این خیلی مهمه. حتما قبل از اینکه زمینی بخرید، پولی دارید، سرمایه دارید، منطقه حتما تحقیقات بازار بکنید. 4 تا املاک برید ببینید چه فایلایی سپردن، تو دیوار برید، توی سایت‌های دیگه برید ببینید چه املاکی تو اون منطقه زیاد سپردن برای فروش. دقیقاً شما عکس اونو بیایید بسازید. و دوباره دارم توصیه من، یه شدیدترین رکود میدونید تو کدوم قسمته؟ جایی که آپارتمان از 120 تومن شروع میشه تا 200 تومن، 210 تا، اینجا رکود خیلی سنگینه. ببین ما تقریبا قشر متوسط داره از بین میره دوستان. یعنی یا باید خیلی لاکچری بسازی، خیلی خاص بسازی، برای اون قشر 5% بسازی، یا باید خیلی اکونومی بسازی. این وسط وجود نداره. خیلی مراقب باشید تو این وسط سرمایه گذاری نکنید. یعنی یا بیا خیلی ارزون یا برو خیلی لاکچری. این وسطه. اگرم تو این وسط هستی باز ارزون ترین تو این وسط رو انتخاب بکن. یعنی چیزی دنبال متراژی باش که چی کمتر باشه. و حتی اگه تو اون منطقه باز هستی دوستان، برای طراحیتون سازنده ها هزینه بکنید. تو این بازار تنها چیزی که ازش نباید بزنی طراحیه. واحد تو رو نمای خوب میفروشه، واحد تو دکوراسیون خوب میفروشه، واحد تو رو معماری خوب میفروشه. همه اینا رو به من عمرانیم، ولی همیشه گفتم کار اصلی اول معمار انجام میده، بعد میده. حالا کاری ندارم معمار نقاشی رو میدم به مهندس ساز مجبور بدبخت بر اساس هر چی اون میده، نمیدونم طرحهای تخیلی اونا رو برداره سازش طراحی کنه. ولی یه واقعیت رو بپذیرید، حرف اول و آخر رو توی فروش و تو دوران رکود معماری طراحی. اگه یه واحد داری فروش نمیره، هزینه کن برای طراحیش. اگه یه واحد سنگین داری، من خیلی برام عجیبه، مثلا تو یه واحد داری 300 متری گذاشتی 400 میلیون 300 میلیون، بعد میگی مشتری نمیاد. اوکی مشتری میاد، به چیه واحد تو مثلا خوشش بیاد بگه واو من 10 تا واحد دیگه رفتم دیدم نه این یکی خواسته. بابا برو، الان طراح متر 1 تومن 2 میلیون تومن میگیره برات بازسازی میکنه، اصلا عشق میکنی ساختمون واحد میای توش اصلا دهنت باز میشه. هزینه بکنید برای طراحی واحدتون هزینه بکنید. اگر تو این دوران فروش نمیره، یکی از راهکارهایی که میتونید روی فروش واحدتون کار بکنید بحث چیه؟ بحث طراحی و دکوراسیونه. اگر فروش نمیره حتما تو این حوزه یه مقدار بیشتر مطالعه بکنید بتونید این کار انجام بدید. پس من اگه بخوام جمع‌بندی بکنم، خب بعد باز میکنم شما سوالاتتون رو بپرسید.
هر منطقه از ایران میخوای ساخت و ساز کنی، سعی کنید جایی که آپارتمان دیگه حالا خیلی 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 کم زیر 40 تومن سعی کنید ورود نکنید. بسیار سودش کمه، حتی در حد صفره. هزینه ساختتون هم بهتون گفتم بر اساس منطقه قیمتا فرق کنه. اگه یه جای آپارتمان مثلا 450 میلیون تومنه، شما زیربنا کل حداقل باید 35 تومن تا 40 میلیون تومن زیربنا کل بگیرید. مفید حداقل باید 75 تا 80 تومن باید بگیرید. 450 مثلا اگه یه جای آپارتمان متر 200 تومنه، دیگه زیر 25 تومن تا 30 تومن زیربنا کلتون نباید بگیرید. این گول زدن خودته. این گول زدن خودته. جایی که آپارتمان مثلا 80 تومنه، من دیگه شخصا زیر 17 18 دیگه نمیرم زیربنا کل، یعنی راپله، آسانسور، مشاهد همش. خب جایی هم که آپارتمان مثلا 50 تومن 40 تومن تا 50 تا 60، حالا 40 تا 50 رو من دیگه اگه 5 طبقه باشه، همینه که میگم 5 6 طبقه با یه همکفه. چرا من میگم آقا جایی که آپارتمان زیر 80 تومنه برج سازی نکن؟ دوستان برج حداقل ضریبش 1/2. خب نه 1/1.80. یعنی چی؟ یعنی اگر من هر هزینه‌ای میکنم ضرب در 2 میشه مفیدش. آقا طرف داره 12 طبقه 15 طبقه میسازه، 15 طبقه دوستان زیر متری 20-25 تومن در نمیاد. من که میگم 25، 15 طبقه زیر 25 در نمیاد. وقتی میگم 25 یعنی مفید میشه 50. زمینم فکر کن رایگان. خب پس تو جایی که متری 50-60 تومنه میای 14-15 طبقه میسازی، مشخص سرانجام نداره. من تمام پروژه های لاکچری که توی شمال، توی پلاکیه که شمال کشور همشون خوابیده، اومده طرف واحد در آورده 200 متر، متری گذاشته 200 تومن. 200 متر متری 200 تومن. چقدر در میاد؟ 40 میلیون. خب طرف میگه میرم اقامت اروپا میگیرم دی، ولش کن. یه پرواز سوار میشم میرم اونور. آینده زن و بچه‌ام تامینه. من میخوام بگم یه مقدار به این چیز دقت بکنید. الان با یه، حالا من اینا رو گفتنش خوب نیست، تبلیغ میشه، ولی یه سری واقعیت‌های جامعه رو باید بپذیریم. طرف میره تو مثلا اروپا 30% پول میده، یه خونه رو میخره، 70% وام میگیره، میده اجاره. مثلا ایرانی من دیدم میده اجاره، با اجارهش میرسونه. بعد جالبه همین آدمی که خریده تو ایران داره کار میکنه، تو ایران داره زندگی میکنه، اصلا هم قصد نداره که دائم بره. میگم آقا تو که نمیری، نه مهاجرت میکنی، بعد چرا تو اونجا گرفتی؟ میگه نه اونجا خیالم باید. میخوام به شما بگم بالاخره من این چیزا رو ببینم، باید ببینم توی تعریف پروژه، باید این چیزا رو ببینم. یه سری واقعیت‌ها رو باید ببینیم، نه خودمون رو گول بزنیم. دوستان من میگم همه چی رو بدبینانه ببینید. اگر بهتر شد دمت گرم، سودت بیشتره. اگر میری 10 جا بونگا اطلاعات میگیری میگن آقا اینجا آپارتمان 50 تومن 60 تومن 70 تومنه، بیا کفشو بزن تو محاسبات خودت، بیشتر فروختی نوش جونت. اگه پیش 10 تا سازنده میری میگن هزینه ساز متر 20 تومن 15 تومن زیربنا کل، نه یا بزن 12، نه یا بزن 10. آقا بگی تو اون منطقه 15 بگیر، بعد 15 رو بگی آفرین تو خیلی باهوشی، خیلی زرنگی، حرفه‌ای، 10 تموم کن، سودت بیشتر میشه نوش جونه. ولی با محاسبات 10 تو دل پروژه نرو. با محاسبات 10 12 8 بری، خدای نکرده هزینه‌ت بره بالا، بدبخت میشی. نه تنها خودتو بدبخت کردی، 10 تا خانواده دیگر هم بدبخت کردی. پس من خواهش میکنم اینو حواستون باشه. من کامنت ها رو باز میکنم و اینکه حالا خیلی میگن اصفهان خوبه، اینجا خوبه، اونجا خوبه، تحقیقات بازار انجام بدید، املاکی‌ها دیوار چند جا برید، قیمت‌ها رو ببینید، متراژا رو ببینید و بر اساس اون تقاضایی که بیشتر هست بر اساس اون بیاید طرفش. اگر می‌بینید نمیتونید، نسازید تو این بازار. چیزی رو نساز که دستت بمونه مجبور بشی بعد از یه سال زیر فروشی کنی، قیمت پایین بفروشی بره. بریم کامنت ها رو باز بکنیم، یه 10 دقیقه رو با کامنت جواب بدیم. کجا رو میگفتم میزنی؟ اینجا. تمام. خب من سوالاتتون رو جواب میدم، در خدمتتون هستم.
استاد با عقل امروز چی میسازی؟ سوال بسیار خوبی پرسیدید. انبوه میسازم ولی به صورت پارت. ما قبلا میومدیم میگفتیم آقا بذار این سوال جواب بدم دوستان، این سوال خیلی مهمیه، بذارید من این جواب این سوال دوستمون رو بگم. میگه با عقل الان چی میسازی؟ بسیار سوال خوبی پرسیدید، درود بر تو. خب من پروژه معلم حدوداً 400 واحد، پروژه شهری تجربه معلم رو آوردم تو شهری 550 واحد دارم میسازم. تجربه شهر ریم رو بردم توی محله تالی 600 واحد دارم میسازم. منتها یه فرق بین اینها هست دوستان. من قبلا می اومدم میگفتم 550 واحد به صورت یک مجموعه بود، 55,000 متر 60,000 متر زیربنا کل بود. میدادم طراحی سازه حداقل 3 ماه طول میکشید اینو برای من این 60,000 متر رو مدل سازی بکنه فلان بکنه اینا. و کسی که 60,000 متر رو برای من طراحی سازی میکرد بسیار باید قوی بود. الان چیکار کردم؟ گفتم مثلا 600 واحده، الان تقسیم بر 600 واحده، 50 تا بلوک 12 واحد طراحی کردم. 50 تا بلوک 12 واحد طراحی کردم. در نتیجه پول طراحی یه دونه بلوکو میدم 60 تا بلوک ازش استفاده میکنم. یه بلوکو میدم 60 تا بلوک استفاده. برای 60,000 متر تو پروژه رجایی مجبورم برم یه مهندس 25 سال 30 سال سابقه بذارم چون داره یه مجتمعی رو میسازه. برای پروژه جدیدم یه مهندس 5 سال سابقه کارم بذارم 12 واحد جمع میکنه میره. درسته 600 واحده خب ولی 50 تا بلوکه. هر بلوکو میتونم دسته مهندسی بدم که حداقل 5 سال 6 سال سابقه راحت جمعش کنه. تاسیساتی که اونجا داره بسیار پیچیده است. تاسیس 12 واحد یه لوله میره بالا انشاب میگیره و تمام این داستانا. ولی مجتمع اینجوری نیست. این پروژه 550 واحدی اصلا اینطوری نیست، بسیار پیچیده است. بحث تاسیساتش بسیار پیچیده. آتش نشانیش که اصلا وحشتناک. آقا هر 1500 بشه بعد نمیدونم پرده حریق بذاری و فلان بذاری، طول راپله از این بیشتر شد اینو بذاره اونو بذاره. بعد یه چیز دیگه جالبتر به شما بگم، وقتی دوره رکوده بازار نیست، آقا برو 3 تا 12 واحد شروع کن. آقا رونقه 15 تا شروع کن. مشتری میاد، من دوست داشته باشم مشتری میاد، میگم داداش ببین آماده دارم، اسکلت دارم، از این طرفم بخوای خاک دارم، کدوم مرحله میخوای؟ فروشم راحت تره، گزینه هام بیشتره، سرعت ساخت به شدت میره بالا. یعنی من که میگم ما مجموعه تالی پارک دوستان، ما فقط 250 تا 270 تا پرسنل ثابت داریم، 10 تا مشاور داریم. اینجوری نیست اگر من یه حرفی میزنم حرف من رضا بیدار نیست. من با این سنم مگه چقدر میتونم تجربه کنم؟ مسلما کنار من یه سری آدمای با تجربه هستن، امثال که هستن توی مدیر پروژه من، مدیر پروژه تالی پارک یا معاونت تالی پارک، حداقل پروژه های قبلا پروژه 5000 واحد 10,000 واحد ساخت من آوردم گذاشتم سر 550 واحد. اون بیشتر میدونی یا من تجربه تو اونو دارم به شما. اگه 2 تا نکته جایی دارم به شما میگم، اگر من دارم میگم طراحی این باشه کلی پشتش داستان بوده. پس امیدوارم جوابتون رو گرفته باشید که ما با عقل الانمون این مدل رو میسازیم. و یه اتفاق دیگه که افتاده، ما اومدیم چی کار کردیم؟ وقتی که بلوک‌ها رو جدا میکنی اینا به هم ربط نداره. وقتی یه مجتمع میشه شما باید پارکینگتو تمام بکنی تا بتونی تحویل بدی، ولی وقتی یه 12 واحد رو تحویل میدی میسازی تحویل میدی، بازار اوکی شد 10 تا شروع میکنی، بازار رکود بود 5 شروع میکنی. خرد کردن پروژه بزرگ به قطعات کوچیک‌تر خیلی مهمه. ما قبلا اینم میگم دیگه یادگاری امشب داشته باشید بهت حالش رو ببرید. ما قبلا به ازای 50 متر 90 متر میساختیم، الان به ازای 70 متر 90 متر میسازیم. سعی کردیم تو طراحیامون خیلی بهینه‌تر بکنیم تامین پارکینگ.
الان ما هر 14 15 متر یه پارکینگ داریم تامین میکنیم. اونایی که معمارن میدونن وقتی میگم 14 15 متر یه پارکینگ تامین کردم اصلا یه چیز عجیب و غریبیه، چون معمولا عرفش 25 تا 30 متر یه پارکینگ تامین کرده، ما هر 14 متر یه پارکینگ تامین کردیم. حالا بماند بریم سوال بعد. به نظر ساخت و ساز میصرفه تا 5 سال آینده؟ بستگی به استراتژی شما داره که چه هدفی رو بخواید دنبال بکنید. یه سوال پرت اولین کارتون بود که می‌خواستید بسازید با تجربه، الان چطور می‌سازید؟ که گفتم سوال جوابش دادم. واوان اسلامشهر 100 متری بسازیم؟ عرض کردم ببینید تو اون منطقه واحد چی کمه همونو بسازید. باید یه تحقیق کنید. دکتر مشارکت وقتی قیمت منطقه 65 هست من باید متری چقدر کمتر بردارم و بسازم؟ من متوجه نمیشم. سلام، ساختمان با 3 صف، 1 واحد همکف و 2 روش اقتصادی هست، 3 تا کم. نه یه ذره ضریب مشاهدت میره بالا. بهترین ایدئال ترینش 5 تا یه همکفه. دویت جایی که آپارتمان 180 است حدود هزینه ساخت رو چقدر بگیریم؟ حداقل متر 25 تومن زیربنا کل بگیر. استاد واحد خام بگیریم تک می‌کنیم بفروشیم خوبه؟ اصلا خوب نیست، چون هر کاری هم بکنی طرف بگی آقا اینجا مثلا من دارم میدم متر 100 تومن، فلانی داره میده مثلا متر 110 یا 90 تومن، میگه بابا اونم داره میده 90، مگه چقدر هزینه کردی؟ مردم اینجوری هم فکر می‌کنن کابینت تو متر مثلا کل کابینت رفتی 500 میلیون 1 میلیارد هزینه کردم، من با 50 میلیون جمع میکنم این کابینتو، ارزش هم میاره پایین. مثلا چی اونجا خام داره میده، خودم میرم میگم تصمیم. اصلا موافق نیستم. بازنشسته‌ها پیشنهادتون چه کاریه که درآمد بالایی داشته باشن؟ من توصیه‌ام برای بازنشسته‌ها اینه که یه مقدار رو آموزش خودشون کار بکنن و بتونن تو حوزه املاک یه مشاور خوب بدن، چون سنشون هم زیاده، یه مقدارم کار بکنن اون حس اعتماد بیشتره، میتونن خوب معامله کنن. بازسازی سود داره؟ بازسازی جایی که آپارتمان بالای 200 میلیون تومان باشه سود داره، ولی زیر اون من توصیه نمی‌کنم. چرا شهر تالیپاک رو 60 میدین؟ قیمت منطقه 40 نیست مگه؟ نه اصلا 40 نیست. الان ما تو شهر زیر 55 60 تومن آپارتمان 900 دیگه نداریم. نه اصلا اینطوری. الان من دنبال خونه برای باجناقم میگردم، الان تو شهر زیر 75 تومن 72 تومن نیست جای خوب شهره. مهندس تو شهر ما بالای آپارتمان نداریم، بسازیم. اون یه مدل دیگه است که باید بسازی. میگم در ارتباط با من در ارتباط با خانواده‌ام من بهتون دیشبم گفتم بهتون، البته این ربطی به این موضوع نداره، حالا آخرش وقت شد میگم. درباره دو تبلیغات برای پیش فروش ها اینجا نمیتونم بگم بهتون، خیلی مبحث بازی. میگم شمال کدوم شهر بسه؟ الان رشت خیلی خوبه، رشت خیلی بهتر است. حالا رشت خوبه بهتر. دوتا شرکت چطور بزنم؟ کاری نداره که این همه تو اینترنت سرچ کن پر شرکت هست، ثبت شرکت انجام میدن. لایو رو سیو بکنید. شرمنده نمیتونم سیوش بکنم. بهترین روش تحقیق چیه به نظرتون؟ میدانی؟ خودتون برید سایت ها و دیوار و امثال. استاد حرفتون کاملا درسته، ولی تو ماده مسئله جواب نمیده. من نگفتم ببین دوستان، انبوه سازی من انگار دارم میگم 60 تا 12 واحد بساز، نمیگم 60 تا رو برو با هم بساز. اصلا تو 5 تا بساز، 2 تا بساز. بر اساس بازار بیا چیکار کنی، کم و زیادش بکن. بعدم قرار نیست تمیز جواب بده. نه مرد حسابی داریم لوله بوشفیت کار میکنیم، لوله سوپر پای 5 لایه کار میکنیم، لوله همه گالوانیزه، نمیدونم دیوار والکریت داریم کار میکنیم، سیم رفتیم افشار نژاد گرفتیم. سوال کردم نه رشت کدوم منطقه خوبه؟ خب همه میدونم گلسار. دکتر چطوری میتونیم برای تبلیغات بیشتر باهاشون صحبت کنم؟ متوجه نمیشم باهاشون کیه؟ دکتر در بافت فرض من داشته بودن چند درصد از کل هزینه میشه استار زد؟ ببین چند درصد از کل هزینه میشه استار زد بستگی به اعتبار شما داره دیگه. موقع میبینی شما اعتبارت تو بازار خوبه با 20% نقدینگی میری پروژه رو جمع میکنی. میگن چجوری با شما ارتباط برقرار کنید؟ چجوری با من ارتباط برقرار بکنید؟
0912 196 22 79 شماره آقای جهانگیره. با من اگه تایم خاصی چیزی داشتید با ایشون هماهنگ کنید. 912 196 22 79. تلفنم 22 6 تا 7. داخلی چنده؟ 1 2 3. داخلیشون 1 2 3. یعنی 22 77 77 77 بگیرید. داخلی 1 2 3 آقای جهانگیر. دکتر کلا بازسازی خوب نیست. یعنی من آقا نگفتم بودم بالای 200 تومن آپارتمان بود خوبه. چرا؟ چون میارزه به اون هزینه‌ای که میکنی میخوای بفروشی میارزه. مثلا تو منطقه یک بازسازی خیلی خوراکه، خیلی خوبه ها، خیلی خوبه. چرا؟ چون اختلاف قیمت. من رفتم مثلا تو نیاوران آپارتمان دارم متر 180 تومن، تو نیاوران آپارتمان متر 600 میلیون تومن، متر 700 میلیون. میتونی یه حرکتایی بزنی به اون یه ذره ارزش بیشتری بدی. چطوری مجوز کوچه متراژ بگیریم؟ دوستان من اینو حق میدم بعضی از مناطق طرح تفصیلی طوری طراحی شده متاسفانه که نمیشه کوچیک ساخت. ولی من سوال من از مسئولین اینه، من یه سوال از مسئولین دارم اینه، منی که توان خرید یه واحد 70 متر 80 متر 100 متر ندارم تکلیفم چیه؟ تا آخر عمرم مستاجر باشم؟ جواب سوال منو بده. منی که توان خرید واحد 70 متر 80 متر 100 متر 200 متر ندارم تکلیف من چیه؟ من پولم به 50 متر میرسه، پولم به 60 متر میرسه، آپارتمان 60 متری هم توی این محل نیست، من باید چیکار کنم؟ خب بابا شرایط اقتصادی اصلا خوب نیست، قدرت خرید مردم هر سال داره کم میشه، هر سال داره کم میشه. ببین من مخالف ویراسازی تو شمال فقط به خاطر فروششم. اگه میتونی بفروش بساز. آپارتمان متراژ متر 80 هزینه ساخت در نظر بگیر. متر 80 چقدر هزینه ساختن؟ اگه متر 80 من خودم شخصا دیگه بدون جواز زیر 16 تومن من نمیگیرم. باش جواز دیگه 17 اینا 18. در دکتر جان درصد هزینه ساخت پیلوت در کل هزینه ساخت چقدر هستش؟ بستگی داره. خب یکی می 2 تا پارکینگ داره 5 تا روش، یکی می 1 پارکینگ داره 6 تا روش. این فرق میکنه. لایو رو صبح زود پاکش کنید همین یه بار لطفاً. چشم سعی میکنم سیوش کنم اگه بتونم. دکتر میگه کجا خرید بشه مناسب میفته؟ مسلما بستگی به اون شهرتون داره. تهران مثلا پرشین و این سری میگه دایی که اطراف هستن کرایه باری کمتری به خودن از اون تر میخوره. اونی که پولش کمه بیاد قیامدش متراژ پایین نوساز به قیمت زیر 40. دکتر جان سلام، تیچه پیشنهاده به صرف است نه بستگی به طراحی سازه و دهنهاتون داره. میگه از کجا تهیه کنیم خوبه؟ عرض کردم بستگی به شهرتون داره. باید کارخونه نزدیک باشه. نه کرایه عددش خیلی تاثیر میذاره رو قیمت تموم شده. دکتر منطقه 22 پیش خرید خوبه؟ از من اصلا نخواهید در مورد 22 حرف بزنم لطفا. هر چی میگم یه چیزی تهش در میاد برای ما داستان میشه. 22 رو من نمیدونم، نظری ندارم. من 22 کار نمیکنم چون زیر 120 متر. دوستان یه نکته بگم، طرح تفصیلی توی منطقه 22 میانگین واحدات نباید زیر 120 متر باشه. اگه رفتید یه جایی دیدید که همه واحدات 60 متره، شک نکنید خلاف کرده و شک نکنید که عاقبت خوبی نداره. و خواهش میکنم اگه تو منطقه 22 دارید خرید میکنید از تاوانیا، هر جای ایران دارید از تاوانیا خرید میکنید، خواهش میکنم قیمت مقطوع بخرید، قیمت باز نخرید. خواهش میکنم قیمت باز نخرید، خیلی ریسکش بالاست. نظرتون در مورد اسلام شهر چیه؟ خوبه؟ متعصب داریم نسبت به اسلام شهر. زاهدان چطور بود؟ زاهدان برای بومیاش خوبه ولی غیر بومی محاله بتونه اونجا کار بکنه و باید خیلی ارزون بسازی. من یه ایده تو زاهدان بزنم، وای زاهدان گفته من تو این چیزم باید یه پیگیری کنم کارشو. حالا من احتمالاً ماه دیگه هم دوباره میام زاهدان، احتمالاً که نه، حتما میام.
یه ایده دارم اینجا نمیتونم بگم لو بدم، ولی اون ایده جواب میگیره. دکتر چند کتاب بازاریابی که خوندید رو معرفی میکنید؟ فوق ستاره فروش شوید و نمیدونم میگم یه استوری میکنم میگم اینا. دکتر قیمت تموم شده اصفهان کجاش خوبه برای ساخت؟ نمیدونم. دکتر ربات کردیم چطوره برای ساخت؟ بسیار سودش کمه، بسیار سودش کمه. آره. دکتر فاز 8 پردیس چطوره؟ ببین جاهایی که به تهران دوره رو من کلا توصیه نمیکنم به مرکز شهر. دکتر منو بیارید بالا یعنی چی؟ یکی میخواد ما رو بیاره بالا. تمام. با هلیکوپتر نری زایدان. اصفهان نمیاید؟ چرا اصفهان هم میام. جای بلوک و صفار 100% با دوستان والکریدی که ما داریم کار میکنیم به شدت عایق صوته و بسیار مسئله خوبه. فقط تنها ایرادش اینه که قیمتش 2.5 برابر بلوک ریکاست. آخه ما چرا اینقدر خوبیم که اینقدر خوب داریم میسازیم؟ جواب دانشجو رو چرا نمیدید؟ دکتر نظر راجع به آینده شما. آینده منظورت که 20 سال دیگه است یا 5 سال دیگه؟ اگه منظورت 20 سال دیگه است اون موقع نمیدونم کی مرده است کی زنده. من برای 20 سال دیگه نمیرم سرمایه گذاری کنم جایی. آره. ساخت با ال0 رو پیشنهاد میدید؟ بله. دکتر شماره تماس 912 196 2279 شماره های جهانگیر. دکتر چطوری از صفر بسازیم؟ این اصلا خودش یه دونه لایو جدا میخواد. دکتر شماره تماس یه بار دیگه من داره اذیت میکنه. 22 6 تا 7 داخلی 1 2 3. تو منطقه آپارتمان 20 تومن قیمت ساخت چقدر؟ گفتم من دیگه اگر 5 طبقه یه همکف باشه دیگه زیر 12 در نمیاد دوستان. اگه میخوای کمتر حساب بکنی خودتو گول بزنی برو حساب کن. اگر با این عدد تونستی بسازی کمتر شد نوش جون سودت بیشتر میشه، ولی بر اساس 7-8 تومن نرو جلو، بد جور زمین میخوری. کرمانشاه بیایید. چشم. دکتر محله ستارخان چطوره؟ خوبه. دکتر پروژه معلم رو متوقف کرده شرط؟ نه الان داریم کار میکنیم، ما داریم تحویل میدیم واحده رو. دکتر نظر در مورد پروژه یه زمانی بود الان خدا رو شکر حل شد. دکتر فروش واحد خشک 22 تومان است. متوجه نشدم. دکتر چه توصیه طلایی دارید؟ خواهش میکنم. اینو یه بارم دیروزم گفتم. یه جمع کارآفرینا بود نشسته بودن، بعد 2 تا از این کارآفرینا که ماشاءالله برای خودشون کسب و کاری داشتن و خیلی حرفه‌ای بودن و اینا رو آوردن گفتن آقا من نشستیم تو این جلسه با چند همین میتاپس گذاشته بود، جالب بود. گفتن آقا تجربت به ما بگو. ما اونقدر در مورد موفقیت و اینا صحبت کردیم، یه چند تا هم در مورد شکست و فلان این داستانا. 2 تا جمله گفتن طلا. 1 هر جا که با دانش هر بیزینسی رو با دانش ورود کردیم موفق شدیم، هر بیزینسی رو بدون دانش ورود کردیم شکست خوردیم. هر کاری رو با مشورت زیاد ورود کردیم موفق شدیم، هر کاری رو با مشورت کم شروع کردیم شکست خوردیم. نمیگه مشورت نگرفتن، میگه با مشورت کم. تا میتونید، من هر کی میاد پیش من برای مشاوره میگم آقا حرفای منو شنیدی؟ برو حرف 4 تا سازنده دیگه رو بشنو، جمع بکن. از هیچ کسی برای خودت خدا درست نکن، بت درست نکن. از هیچ کسی، رو هیچ کسی هم تعصب نداشته باش. هر کی هر حرفی میزنه برو از 4 نفر دیگه هم بپرس. طرف میاد پیش من میگه آقای بیدار من پیش فلانی هم رفتم. گفتم اوکی، پیش فلانی رفتی حرفشو شنیدی، پیش منم اومدی حرفای منم شنیدی، خودت 2 تا 4 تا کدوم تصمیم بگیری؟ خواهش میکنم تو این بازار فقط و فقط چیکار بکنید؟ مشورت با داده. دوستان این داده ها طلاست. با این داده ها پروژه رو تعریف کن، با این داده ها استراتژی بگیر. حالا من توصیه‌ام به رئیس جمهور آینده اینه که بر اساس داده ها، مثلا آدم میترسه حرف بزنه، بر اساس داده ها بیایید برای
مسکن استراتژی بنویسید. ببینید نیاز مردم الان چیه، چی کار میشه کرد. چیزی که همه مسکن یه مشکل اساسی که داره، اگه اون حل بشه همه چی حل میشه، بحث زمان ساخت. وقتی مسکن رو شروع میکنن یه طرحی اجرا میشه توی دولت، زمان که بهش میخوره اون طرح نابود میشه به خاطر تورم. چرا؟ چون درآمد مردم متناسب با تورم نیست، نمیتونن هزینه ساخت رو پر بکنن و پروژه ها نیمه کاره رها میشه. آقا فعلا دکتر به کی رأی بدیم؟ به هر که لایقش رأی بدید، به هر که دوست دارید رأی بدید. دوستتون دارم. خداحافظ. خب هادی جان بریم. ما هم تمام. فعلا خداحافظ. لایو رو سیوش میکنم ولی تا صبح